زوزه های ترس و تهدید های سرکرده سپاه ولایت در معرکه گیری طراحی شده خامنه ای بر سر جنایت بزرگ شاه چراغ. این شهیدان خون جاری در رگ های نظام هستند. من به عنوان خادم شما، نوکر شما، میگویم دستانتان را میبوسم، خاک کف پایتان را میبوسم و آن را برای تبرک به صورتم میکشم. پاسدار سلامی خطاب به جوانان قیام: شرارت را کنار بگذارید، امروز روز پایان اغتشاشات است. دیگر به خیابان نیایید، از جان این نظام چه میخواهید؟ مجاهدین مظهر استبداد و کارگزار عملیاتی آمریکا و صهیونیسم هستند. آیا می‌خواهید با اینها به حکومت برسید؟ اینها که با ارتش بیگانه همدست شدند و به نیروهای مسلح ما حمله کردند. ای جوانان عزیز، دانشجویان عزیز، به گوش باشید. نظام تحمل پذیرش رفتارهایی خارج از قاعده های پذیرفته شده را ندارد. این چهره شیراز واقعی است. امروز ماهواره ها ببینند. آمریکایی ها، انگلیسی ها، صهیونیست ها، سعودی ها و رسانه های دروغ پراکن و فتنه انگیز آنها که شرارت ترویج می کنند و می خواهند سیمای درخشان جامعه ما را تیره نشان بدهند. امروز همه آمدند تا نشان دهند انقلاب شکوهمند اسلامی با شرارت تعداد معدودی فریب خورده هرگز آسیب نخواهد دید. من به عنوان سرباز کوچک شما، فدایی شما، خادم شما، نوکر شما میگویم دستانتان را میبوسم، خاک کف پایتان را میبوسم و آن را برای تبرک به صورتم میکشم. شما امروز دشمن را وادار کردید شعله های آتشش خاموش شود. او خفقان گرفت تا فریادهای پرشکوه شما را شنید. بگذارید بگوییم امروز شما در یک بدرقه آسمانی زیباترین صورت فلکی شهادت را تا عرش اعلی بدرقه می کنید. این شهیدان خون جاری در رگهای یک انقلابند. وقتی قهرمان مبارزه با تکفیر و تروریسم، مرد میدانهای نبرد علیه استکبار، سپهبد شهید حاج قاسم سلیمانی را نوجوان مردانه در عراق و ابو مهدی المهندس را به شهادت رساندند، پایگاه آمریکا که نماد قدرت آمریکا بود در عراق مورد هدف قرار دادید. این را به جوانان عزیز این سرزمین میگویم، به اندک جوانانی که فریب و گول عملیات رسانه‌ای و روانی سرشار از دروغ دشمن در آنها تأثیر گذاشته است، به آنها میگویم ای جوانان فریب خورده که واقعا اندکید
می دانید آرزوی آمریکا برای ایران و جوانانش چیست؟ به جوانان عزیز سفارش می کنم، جوانان فریب خورده تعدادتان اندک است، با رزمندگانی که شب و روز در سنگرهای دفاع از امنیت شما سینه خود را آماج حملات می کنند و گاهی در ارتفاعات در دمای چندین درجه زیر صفر منجمد می شوند، به صورت این جوانان عزیز سیلی نزنید. بعضی و عده قلیلی از دانشجویان ما امروز پژواک صدای بیگانه شدند. ای دانشجویان عزیز، برگردید به دامان ملت، چشمان حقیقت بین خود را باز کنید، برگردید. راه بازگشت باز است. چگونه شده است که عده قلیلی دانشجو که واقعا دانشجو نما هستند با رکیک ترین الفاظی که شرم‌آور است شعار می دهند؟ ای جوانان عزیز، دانشجویان عزیز، به گوش باشید. ملت ایران تحمل پذیرش رفتارهایی خارج از قاعده های پذیرفته شده نظام و اسلام را ندارد. همه توجه کنید، ما به جوانانمان، آن عده قلیل که گول خوردن، باز هم میگوییم شرارت را کنار بگذارید. امروز روز پایان اختشاشات است. دیگر به خیابان نیایید. از جان این ملت چه میخواهید؟ توجه کنید، این فتنه شوم برای شما هیچ عاقبت خیری ندارد. آینده خود را تباه نکنید. این سرزمین اجازه عرض اندام به عوامل داخلی دشمن را نمیدهد. سریع برگردید، از سرزمین تسلط دشمن خارج شوید، به دامان ملت پناه ببرید. از منافقین کوردل که مظهر استبداد، مظهر جنایت و کارگزار عملیاتی آمریکا و صهیونیسم‌اند، آن جماعت آلوده‌ای که با ارتش صدام هماهنگ شدند و به کشور و نیروهای مسلح ایران حمله کردند، آیا می‌خواهید با اینها به حکومت برسید؟ اینها که با ارتش بیگانه هم دست شدند و به نیروهای مسلح این کشور حمله کردند، چشمانتان را باز کنید، باز کنید چشمانتان را تا حقیقت را ببینید. ای مردم، در صحنه باشید.